سلام خدمت دوستان. در حال شارژ فونیکس FX EV هستیم با شارژر ترکیبی 7 کیلووات. من مخصوصا به خاطر اینکه نمایش بدم این شارژر بدون ارت هم کار میکنه به پریز بدون ارت وصل کردمش. همونطور که میبینید پیام عدم اتصال ارت هم روی صفحه نمایش اومده و این از طریق یه سراحی به پریز عادی وصل کردم، پریز معمولی که دیگه همه جا پیدا میشه. پیامو بایپس میکنم و شارژ ماشین شروع شد. با اینکه این پریز و این سیستم کلا الان ارت نداره. داخل ماشینم کلاستر در حال شارژ رو میبینیم. و اینکه نوشته های صفحه مشخص تر باشه من محافظ صفحه رو برمیدارم. در حال شارژ هست. یه قابلیت دیگه اپ زد باکس که شارژرهای بینی رو کنترل میکنه رو میخواستم خدمتتون معرفی بکنم. شارژینگ تایمر هست که از طریق اون شما میتونید زمان شروع و پایان شارژ رو تعریف بکنید. این به درد موقعی میخوره که فرض کنید که بر اساس تعرفه برق که مثلا از ساعت 12 شب تا 7 صبح ارزون تر هست، شما بخواید زمان شارژ رو محدود بکنید و این قابلیت باعث میشه که قرض برق حتی قسمت هزینه شارژ خودرو برقی به حداقل مقدار ممکن میرسه. این از سری قابلیت های اپ زد باکس هست. برای اینکه قابلیت عملکرد ریموت اپ زد باکس رو هم خدمتتون نمایش بدم، الان گان شارژ رو وصل کردم و کلاستر ماشین در انتظار داره نشون میده. من استارت رو میزنم، در حال شارژ شد و پارامترهای شارژ رو اپ داره نشون میده. و نکته‌ای که توی ویدیو قبل هم اشاره کردم و اینجا هم مشخصه، این ماکسیموم جریان شارژ هست که 16 آمپره. با اینکه در ستینگ ها ببینید ما 32 آمپر تعریف کرده بودیم، ولی به خاطر همون قابلیت کانکتور هوشمند برق شهر که خدمتتون قبلا هم معرفی کردم، خود به خود ماکسیموم جریان شارژ به 16 آمپر با اینکه داخل ستینگ الان 32 آمپر هست ولی به 16 آمپر محدود میشه. این از خاصیت های بسیار خوب کانکتور هوشمند هست. موقعی که شما حواستون نباشه و یه جریان شارژ روی 32 آمپر تنظیم شده باشه، به پریز برق شهر آسیب خواهد زد، چون پریزهای استاندارد ایران برای جریان 16 آمپر طراحی شدن، البته ماکسیموم نه 32 آمپر.